میدونم به عنوان یه بافتکار همیشه برات سواله که به موهای مشتریت چجوری مواد بزنی و یا حتی از چه موادی استفاده بکنی که یه بافت تمیز و مرتب داشته باشی. تو این ویدیو همراه من باش چون قراره راز تکنیک موادگذاری در بافتمون رو بهت آموزش بدم. موادگذاری مناسب یکی از مراحل زدن یک بافت تمیز و بی‌عیب و نقصه، اما همین موادگذاری تکنیکایی داره که با هم توی این ویدیو یادش میگیریم. همینطور قراره یاد بگیریم که برای هر جنس مو از چه روش و تکنیکایی استفاده بکنیم که علاوه بر این که اون بافتمون ماندگاری بالایی داشته باشه، خیلی تمیز و مرتب باشه. پس تا آخر ویدیو همراه من باش. بدون مقدمه بریم که با هم نکاتی که باید موقع موادزنی روی موهای مشتری رعایت کنید رو مرور کنیم. اولین و مهمترین نکته موادیه که استفاده میکنید. من بهتون گفتم بهترین ژل واکسی که میتونید استفاده کنید ژل واکس آگیوا 05 که یه غلظت خیلی مناسبی داره و برای تقریبا 90% موها میتونید ازش استفاده بکنید. نکته‌ای که باید رعایت کنید اینه که موقع زدن ژل واکس شما نباید یه مقدار خیلی زیادی از ژل واکس رو روی موهای مشتری بزنید. باید خیلی آروم آروم این کار رو در مقدارهای خیلی کم انجام بدید. یعنی چی؟ ببینید. من یه مقدار از ژل واکسم رو برمی‌دارم. حالا پشت دستم یا اون دستبند مخصوصی که دارم میزنم. موادزنی من به این صورته. اولا موهای مشتری نباید خیلی خیس باشه. در حد یک مقدار نمدار اگر بود اشکالی نداره. یعنی شما برای تقسیم بندی اولیتون اگر یک مقدار موهاتون رو نمدار کردید که بتونید اون پف مو رو بگیرید و اون تقسیم بندی اولیه انجام بدید اشکالی نداره. اما موهاتون نباید خیس باشه. حالا من یه مقدار از مواد رو بین دوتا انگشتم اینطوری میمالم تا کامل پخش بشه و بعد اون مواد رو روی خط تقسیمم میزنم. ببینید به این صورت من این موادم رو از قسمت ریشه به سمت ساقه میارم و دستم رو از سمت ریشه کامل روی مو میکشم. میبینید هر دوتا انگشتم رو. به این شکل. دوباره میام یه مقدار پایین تر یه مقدار مواد برمیدارم بین دستم پخشش میکنم و اون قسمتی که میخوام مواد گذاری کنم این کار رو انجام میدم. پس این اولین مرحله است. یعنی بعد از این که شما تقسیم بندی اولیتون رو انجام دادین به این حالت موها رو از هم باز میکنید تا بتونید خط تقسیمتون رو واضح تر ببینید و اگر نیاز به حالا اصلاح داشت اینجا اصلاحش میکنید. پس شما قبل از این که این کار انجام بدین یک مقدار موهاتون رو زمانی که میخواین حالا اون خط اولیتون رو جدا کنید میتونید با آب نمدار بکنید و خطتون رو جدا بکنید. وقتی تقسیم بندی اولیه رو انجام دادید میریم سراغ ژل واکس. ژل واکس رو روی مو میزنیم و اگر اینجای کارمون نیاز به اصلاح داشت اصلاحش میکنیم. اما نکته دومی که خیلی باید بهش دقت کنید و من توی معرفی ابزارم بهتون گفتم بچه‌ها نگاه کنید شونه است. من بهتون گفتم از شونه استفاده کنید که دندونه ریز داشته باشه که توی مواد گذاری هم خیلی بهمون کمک میکنه. حالا چرا؟ نگاه کنید شما زمانی که ژل واکس زدید و حالا اون تقسیم بندیتون رو انجام دادید شروع میکنید به شونه کشی در راستای خواب مو. حالا این چه کمکی به شما میکنه؟ اون ژل واکس های اضافه‌ای که روی مو هست رو بر میداره و کارتون رو یک نواخت رو تمیز میکنه و ژل واکس رو کامل روی مو پخش میکنه. خب اما دخترها یه نکته‌ای که باید دقت بکنید توی موه شما زمانی که بافتتون پهنای نسبتاً زیادی داره مثل این بافت هلندی من شما باید لایه‌های توییر مو رو هم حتما ژل واکس بزنید. یعنی یک مقدار ژل واکس برمی‌دارید و لایه لایه توی موها و این قسمت ببینید جلوی شقیقه ها جلوی سر که اهمیت خیلی زیادی داره همه اینجاها رو بچه ها ژل واکس میزنید.
خصوصا گفتم توی بافت هایی که پهنای زیادی داره. مثل چی؟ مثل همین بافت هلندی، یا زمانی که شما میخواین مثلا یه بافت 4 تایی بزنید، یعنی هلندی 2 تایی نباشه، هلندی 4 تایی باشه. میبینید؟ پس به این شکل شما باید کامل یک موادگذاری تمیز همه جای مو داشته باشه. یعنی بعد از اینکه قسمت جلوی سر و خط تقسیمم رو زدم، اگر تا اینجای ویدیو برات مفید بود و از توضیحاتی که دادم استفاده خواهی کرد، خوشحال میشم با لایکی که زیر ویدیو میزنی ازم حمایت کنی. بریم که با هم ادامه توضیحات موادگذاری رو بشنویم و ببینیم. موهام رو از هم باز میکنم و ببینید اینجاها رو، داخل مو رو هم یک مقدار موادگذاری میکنم. خب این موادگذاری چه کمکی به من میکنه بچه‌ها؟ این موادگذاری کمک میکنه که من بافتی که دارم میزنم کاملا تمیز و به نوعی مرتب بشه و زمانی که تو بافت هلندی میخوام موها رو جمع بکنم و بیارم توی بافتم، لایه‌های داخلی موها حالت پفکی وای نسته و شکم نده و کارمو خراب نکنه. پس حتما تو بافت هلندی ببینید، نگاه کنید، این لایه‌های داخلی رو هم مواد میزنید و شونه کشی. میتونید تو هر لایه شونه کشی کنید، میتونید کامل شونه کشیتون رو بذارید حالا توی مرحله آخر و بعد از اینکه کامل همه لایه ها رو مواد گذاری کردید. پشت سر رو هم میبینید. اول خط تقسیم، لایه های توی. میبینید؟ حالا نکته مهم بعدی چیه؟ حالا به همین ترتیب بچه‌ها تا آخر میایید دیگه، حالا من فعلا نمیام. اما نکته مهم بعدی چیه؟ شما چه مقدار این موادگذاری رو باید به سمت بالا بیایید؟ یعنی چند سانت از مو رو شما باید این موادگذاری رو انجام بدین؟ حداقل 10 سانت. پس دقت کنید که شما باید حداقل 10 سانت این مواد رو از سمت ریشه بیاید به سمت ساقه. خصوصاً کجا؟ خصوصاً این قسمت‌های جلوی سر. اما من پیشنهادم کل سره. یعنی میگم شما وقتی به مو مواد میزنید باید تا این قسمت مو کامل همه اینجوری مواد خورده باشه. یعنی این قسمت 10 سانت ریشه مو کامل باید مواد خورده باشه. چرا من میگم تا 10 سانت؟ اول از این که زمانی که شما یه مقدار به سمت عقب میاید، مشتری از جلو موها شروع میکنه به تموم شدن. خب اون موهایی که به آخراش میرسه اینجاها میخواد بزنه بیرون و شما وقتی خوب مواد گذاری کرده باشین اون موها رو میبرید زیر و به خاطر اون مواد و اون حالت چسبناکی که داره کامل اون زیر میمونه و قرار میگیره و دیگه بیرون نمیاد. این اولین نکته. نکته بعدی این که خیلی از مشتریا یه موهای ریز کوتاهی جلوی سر دارم که خب ما وقتی اینجاها رو وقتی میایم با ژل واکس میخوابونیم، جلوشو که فقط نباید بخوابونیم، این مو مثلا یه ذره که میبافی اینجاها میخواد بزنه بیرون. اما شما وقتی حداقل تا 10 سانت این مواد گذاری رو روی مو ادامه میدی، اون موها دیگه کامل میخوابه و یعنی تا اون 10 سانت 15 سانت اگر مویی باشه کامل میخوابه. خب اگر بلندترم باشه که دیگه میره زیر بافت. پس به خاطر همین حداقل بچه‌ها تا 10 سانت اول باید ادامه بدید و موادگذاری انجام بدین حتما. اما میریم سراغ نکته بعدی. خیلی هاتون این مواد رو میزنید و حالا یه مقدار دستتون کنده و وقتی میخواین شروع کنید به بافت زدن یا به وسطای مو میرسین، میبینید که این مو یه حالت خشک داره و شما نمیتونید خوب شونه کشی بکنید و خوب و مرتب موها رو جمع بکنید چون مو یه حالت خشکی داره.
اون موقع شما باید چی کار کنین؟ شما میایید از اسپری آب استفاده میکنید. با یه کوچولو آب اسپری کردن این ژل واکس ببین تو آب حل میشه و راحت قابل شونه کشیه. به هر طرفی که شما بخوای شونه میشه و یادتون نره که حتما شونه دندون ریز توی مو میبرید و کامل شونه کشی میکنید به این حالت. اما حتما دخترها 2 نکته رو در نظر بگیرید. پیشنهاد من اینه که به هیچ وجه توی بافتاتون از ژل استفاده نکنید. ژل یه حالتی داره که وقتی خشک میشه به دستتون میچسبه و همون چسبیدن باعث میشه که حالت نوچی داره و اون نوچی باعث میشه که شما موهاتون به دستتون میچسبه و همین چسبیدن باعث میشه کارتون کثیف و شلخته بشه. پس من اصلا پیشنهاد نمیدم از ژل استفاده کنید. بهترین برند ژل واکسی که بهتون پیشنهاد میدم آگیوا و ردوانه. سعی نکنید برندهای دیگر رو بیاین تست بکنید چون ما نمیخوایم حالا هزینه و بودجمون رو دور بریزیم. میخوایم از برندهایی که استفاده کنیم که امتحان خودش رو پس داده. پس شما از همون برند آگیوا و ردوان میتونید استفاده کنید. حالا شما میتونید این زیر توی کامنت ها برای من بنویسید که با چه برند ژل واکسی کار کردین و تجربتون از اون برند رو بنویسید تا بقیه بچه ها هم استفاده بکنن از تجربیات شما و اگر میخوان ژل واکسی تهیه بکنن ببینن آیا خوب هست یا نه. و اینکه خب به این ترتیب بچه ها شما کل موها رو مواد گذاری میکنید. خب بعد از این که شما مواد گذاریتون رو انجام دادین میتونید به همین راحتی شروع کنید به بافت زدن و بافتتون رو انجام بدین. دیگه نکته خاصی بچه‌ها توی مواد گذاری ما نداریم. فقط دقت کنید که قبل از بافت حتما کل موها رو مواد گذاری کنید و بعد شروع به بافت کنید. خصوصا توی بافت‌هایی با مقدار موی زیاد مثل هلندی. چون شما اگر مو کم باشه میتونید همون لحظه مواد رو بردارید بزنید اما توی حجم زیاد نمیتونید یه مواد گذاری تمیز و اصولی داشته باشین. پس در نتیجه بهتره که اول کار اون مواد گذاریتون رو انجام بدین. خب اینم از مبحث مواد گذاری که امیدوارم ازش استفاده کرده باشین و اگر که این سبک از ویدیوها رو دوست دارین خوشحال میشم که با لایک و سابسکرایب کردن کانالمون ازمون حمایت بکنید. توی آموزش بعدی ما قراره که همین بافت هلندی رو با همین کیفیت روی این مو پیاده بکنیم و نکات و تکنیک هایی که برای بافت هلندی تمیز باید رعایت بکنید رو بهتون بگم. پس حتما ویدیوی بعدی رو هم ببینید. مرسی از همراهیتون.